راتاو شد توفانونه گله وریزی مزه دل تشپا و کپاتش بارنده لویو ghro باندی راتاو شد توفانونه گله وریزی مزه دل تشپا و کپاتش بارنده چه بهجی عشقی می پرجدی چه بهجی عشقی می پرجدی چه بهجی عشقی می پرجدی چه بهجی دی بیتن خنجر باز روا تشپا و کپاتش بارنده لویو ghro باندی راتاو شد توفانونه گله وریزی مزه دل تشپا و کپاتش بارنده سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو و از شما تشکر میکنم از اینکه ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و خوب و خوش باشین. دوستای عزیز، موضوع ویدیوی امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبای پشتو است که شروع میشه به لویو ghro باندی راتاو شد توفانونه که ای در راگ بهاری جور شده. امروز ما میریم کار میکنیم. دوستای عزیز، ما میخوایم که اولتر از همه چیز از شما بسیار دوستای عزیز و نازنین تشکری کنم که ویدیوها رو شما میبینین، کامنت میگذارین، شیر میکنین و لایک میکنین. و همچنان ما بسیار زیاد یک تشکری خاص دارم از دوستای ما که ممبرشپ خریدن و اینا با خریدن ممبرشپ که پول بسیار کم است که ماهانه پرداخت میکنن، کمک کلان میکنن برای اینکه این کانال پایدار باقی بمانه. ما امیدوار هستیم که به تعداد دوستای ما اضافه شود تا که ما بتونم امکانات زیر داشته باشم که در خدمت شما دوامدار قرار بگیرم. دوستای عزیز، آهنگ پشتوی زیبا که آهنگسازش استاد زاخل است و اصلی هنرمند از این آهنگ خانم قمرگل عزیز می باشه. بسیار زیبا خوانده شده، بسیار مقبول کمپوز شده در راگ بهاری. دوستای عزیز، و ما همونطوری که آهنگ قبلی که در راگ بهاری بود، آهنگ احمد ظاهر عزیزه، از امی دی شارپ خوانده بودیم. این آهنگ ما از دی شارپ میخوانیم. چند آهنگی که ما در راگ بهاری تمرین میکنیم از همون یک سکیل میخوایم که ایره تمرین کنیم برای اینکه زیادتر کانفیوز نشین. دوستای عزیز، ما پیش از شما معذرت میخوایم اگر که شما در ویدیو کاستی دیدین. شما میفهمین دوستای عزیز که ما استاد موسیقی نیستم، ما یک شاگرد بسیار خوب هستم که تجربه اضافه تر از 10 سال خودم میخوایم امرا شما دوستای بسیار نازنین به اشتراک بگذارم. بریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. و نگفتنمان دوستای عزیز که اگر شما خود معرفی راگ بهاری را که در
دو قسمت ما تهیه کردیم برای شما. اگر ندیدین لطفاً این ویدیوها را اول ببینین پیش از اینکه آهنگا را که در ایراک جور شده شما تمرین میکنین و گوش میکنین. اول ویدیوها را ببینین، یعنی آشنایی کامل پیدا کنین با خود راگ پهاری. بسیار زیاد مهم از دوستای عزیز. من لینکش در بالا میمانم و شما اول ببینین، بعد از ببینین سری آهنگایی که در راگ پهاری جور شده. خب اگر ما راگ پهاری را از اینجا بخوانیم، از دی شارپ، خب همونطوری که میفهمین در راگ پهاری در آرویش 5 سور است و در افرویش 7 سور است که ما دیگه تشریح نمی کنم. فقط من از اینجا راگ پهاری را اسکیلش نشان میدم بر شما. سا ری گا آهنگ از اینمی دی شارپ میجر کورد شروع میشه. از اینمی اینجا شروع میشه اما از روت کورد شروع نمیشه. انورژن یا آلت معکوس کورد شروع میشه، یعنی این دو نوت در جایش میمانه و پا از اینجا میاد در لاور اکتیف. دوستای عزیز، پا دا سا، همونطوری که ما در راگ دیدیم، در شناخت راگ، در معرفی راگ، پا دا سا دی راگ بسیار زیاد تکرار میشه و اصلا کود امی راگ است و ما از امی ایده میشناسیم. اکثر در آهنگا از اینمی کود پا دا سا ما راگ پهاری رو میشناسیم. خب آهنگ از دی شارپ انورژن میجر کورد شروع میشه. لویو ghro باندی راتاو توفانونه گلی وریجی مزدل تشپاو کار پتش بارنده. همراه اینه اگن گشت لویو ghro باندی راتاو توفانونه گلی وریجی مزدل تشپاو کار پتش بارنده. آهنگ پس دوباره میه بسیار زیبا به سر دی شارپ میجر کورد، یعنی روت کورد اینجا استارت میشه. ملودی آهنگ از ای ورژن کورد شروع میشه، اما دی شارپ میجر کورد است اما ان ورژنش هسته، یعنی اینی سا از اینجا میده اینجا اینطور. اینه میام دی شارپ میجر کورد هسته. باز ملودی قسم شروع میشه که خب ابرای یک انگشت از سه شروع میکنیم. ملودی از سه شروع میشه در های اکتیف. و انتریش همچنان از امی کورد شروع میشه، یعنی روت کورد شروع میشه.
خشکی از سر شروع میشه. سگر خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی. دبیر تن خنجر پزرا وحلی آمان گلی وریجی، مزد دل تشباوکا پاتش بارنده. همراه یگن گوشت خشکی ساگر، خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی. چه بیرتن خنجر پزرا وحلی آمان گلی وریجی، مزه دلتش پاوکا پاتش بارنده. آهنگ پس دوباره سر سات میشینم اینجا و پس امون میلودیشه شما میتونین که ادامه بدین. دوستای عزیز تمام آهنگ امی بود و این آهنگ دوستای عزیز در یک ریتم خوانده شده که 7 تا ماتره داره و البته ما همیشه افغانا شنیدیم که اگر 7 تا ماتره می داشته باشه او حتما تال مغولی است. دوستای عزیز تال ها یا ریتم ها ماتره هایش به اشکال مختلف میتونه کمپوز شوه و این 7 ماتره داره این آهنگ، اما تال مغولی یا ریتم مغولی ده استفاده نشده، فرق داره، اما کمپوزیشنش فرق داره، یعنی قسمی که اکسنت بالای ماتره ها تقسیم شده اونمو فرق داره. دوستای عزیز ما در این آهنگ از دیپ چاندی استفاده کردیم دوستای عزیز، یعنی ریتم دیپ چاندی که در مجموع ما از 2 بارش استفاده میکنیم، یعنی یک بارش 3 تا ماتره داره و یک بار دیگهش 4 تا ماتره داره که ما چون ما ریتم مخصوص زمین نداشتم از او خاطر دیپ چاندی که تقریبا عین چیز است ما او را استفاده کردیم. میریم دوستای عزیز یک جای ما ایت تمرین میکنیم امرای ریتم. لویو ghro باندی راتاو توفانونه گلی وریجی، مزد دل تشباوکا پاتش بارنده. لویو ghro باندی راتاو توفانونه گلی وریجی، مزد دل تشباوکا پاتش بارنده. خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی، خشکی میپرگده چه بهیجی. دبیر تن خنجر پزرا وحلی آمان گلی وریجی، مزد دل تشباوکا پاتش بارنده. لویو ghro باندی راتاو
توفانونه گله ورزی مزدل تشباوکا پاتش بارانده دوستای عزیز، این بود موضوع ویدیو امروز ما. خدا کنه که شما با بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین. لطفا اگر ویدیوها خوشتان میاد لایک، سابسکرایب، شیر و کامنت فراموشتان نشه. تا ویدیوی دیگر شما دوستای بسیار عزیز نازنینه به خدا میسپارم. بدرود.